از آثار ادیبان کلاسیک قابوسنامه عنصرمولی کیکاووس را به همه قشرهای جامعه نوابسته از سین و سال، نوابسته از کسب و کار توصیه می‌دهم، زیرا که این یعنی قابوسنامه عنصرمولی کیکاووس یک خزینه، یک گنجینه بی‌بهای علم و حکمت است و هر یک باب آن که از 44 باب عبارت است، هر یک باب آن درباره پهلوهای گوناگون زندگی، از جمله درباره اندرشناخت حق پدر و مادر، درباره مهمان داری و مهمان نوازی و دیگر مسئله هایی که در تربیه یک انسان کامل ضرورند، با پند و حکمت ها، با حکایه های پندآمیز خود هر یک انسان را به راه راستی و نیکی هدایت می نماید.